محمود اسکندری محال بود که بیخیال بشه. راست اکبر گفت اکبر اون چیزی که من میبینم تو هم میبینی؟ اکبر دکلای رادار رو درود بر شما. اینجا زاغ مدیاست و من هم جلال هستم. امروز با یک روایت فوق‌العاده ویژه و کمتر شنیده شده پیش شما اومدم. یک روایت که مطمئنم، تاکید میکنم مطمئنم که حتما از اون لذت میبرید. روایتی مربوط به شهپر آسمان ایران، ارباب شبح آسمون تیمسار محمود اسکندری. یک روایت بسیار ویژه و فوق‌العاده است که براتون آماده کردم. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، اون دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. خداوکیلی اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک هم فراموشتون نشه، چون این موضوع واقعا خیلی به ما کمک میکنه. و اما قبل از اینکه بریم سراغ قهرمان واقعی ایران زمین باید اول بدونیم که در مورد کجا و در مورد چی داریم صحبت میکنیم. داریم در مورد یک جای بسیار جهنمی، یک جای بسیار مزاحم برای ایران صحبت میکنیم. رواندوز. این اسم برای خلبانهای پایگاه تبریز و همدان فقط یه اسم جغرافیایی نبود، یه کابوس بود. رواندوز یک منطقه کوهستانی و صعب العبور توی شمال شرق عراق که به خاطر ارتفاعاتش بهترین جا برای کاشتن چشمهای تیزبین ارتش بعث عراق بود. عراقی‌ها اونجا یه ایستگاه راداری ساخته بودن که مثل یک غول بیدار تمام آسمون غرب و شمال غرب ایران رو زیر نظر داشت. هر جنگنده‌ای که از پایگاه شکاری تبریز بلند می‌شد هنوز چرخاش رو نبسته بود، رادار رواندوز روی صفحش یه لکه سیاه رو میدید و بلافاصله به میراژها و میگای عراقی خبر میداد. این رادار انقدر استراتژیک بود که صدام دستور داده بود دور تا دورش رو با پیشرفته ترین پدافندهای موشکی و توپهای ضد هوایی پر بکنن. نیروی هوایی ایران بارها و بارها برای زدن این رادار نقشه کشید. چندین عملیات هم انجام شد. خلبانای شجاعی هم رفتن اونجا رو بمبارون کردن. اما عراقی ها سریع رادار رو تعمیر میکردن یا نسخه های سیار رو جایگزین میکردن. رواندوز شده بود یه استخون لای زخم. تا این رادار کار میکرد عملیات ها لو میرفت و ارتش ایران تلفات میداد. انگار یه نفر همیشه داشت از پشت پرده دست ما رو برای دشمن رو میکرد. همه دنبال یه فرصت بودن که این چشم مزاحم رو برای همیشه کور بکنن. اما حالا وقتشه که بریم سراغ شخصیت اصلیمون، کسی که وقتی که پاش رو توی کابین فانتوم میذاشت انگار با آهن و فولاد هواپیما یکی میشد. تیمسار محمود اسکندری. محمود اسکندری یه خلبان معمولی نبود. توی نیروی هوایی بهش میگفتن عقاب بی جایگزین. یه تنفر عجیبی از دشمن داشت، نه از اون تنفرهای معمولی که همه مردم ایران داشتند. تیمسار اسکندری یه جور شخصی با بحثی‌ها حساب کتاب داشت. فکر کنید طرف رفته مأموریتش رو توی عمق خاک دشمن انجام داده، کلی خطر رو پشت سر گذاشته، حالا داره برمیگرده سمت ایران.
اگر یه پدافند عراقی حتی از روی ترس یه تیر سمت هواپیمای تیمسار اسکندری شلیک میکرد، محمود اسکندری محال بود که بیخیال بشه. اگه میدید هنوز چند تا تیر توی مسلسل 20 میلیمتریش مونده، دور میزد و برمیگشت و انقدر اون موزه رو میکوبید تا مطمئن بشه دیگه کسی اون پایین زنده نیست که بخواد سمت هواپیماهای ایرانی تیراندازی بکنه. واقعا شجاعت تیمسار محمود اسکندری فراتر از کلمات بود. یه وقتایی که بمباش تموم میشد، توی راه برگشت میرفت بالای اتوبان‌های اصلی منتهی به بغداد، توی ارتفاع خیلی پایین پرواز میکرد، جوری که صدای وحشتناک موتورهای فانتوم و اون موج انفجاری که پشت سرش درست میکرد ماشینای نظامی عراقی رو مثل اسباب بازی از جاده پرت میکرد بیرون. راننده های عراقی از ترس اینکه الان قراره بمبارون بشن فرمون رو ول میکردن و ماشیناشون واژگون میشد. محمود بدون اینکه حتی یه گلوله هدر بده همه این کارا رو انجام میداد. ستونهای نظامی دشمن رو از کار مینداخت. این یعنی تسلط کامل بر آسمون و زمین. اما یه روز گرم محمود اسکندری به همراه یک جوان باهوش و شجاع به اسم علی اکبر زمانی مأمور میشن که یکی از حیاتی ترین شریانهای اقتصادی عراق رو بزنن، یعنی پالایشگاه نفت و گاز کرکوک رو. کرکوک برای صدام حکم شاهرگ رو داشت. و اما روز موعود فرا رسید. فانتوم این دو نفر از روی باند بلند شد. پرواز توی ارتفاع فوق‌العاده پایین و لو لول، لای شیارهای کوه. برای اینکه رادارا نبیننشون، اونا میرن و با یه دقت مثال زدنی بمباشون رو دقیقاً میریزن وسط قلب پالایشگاه. آتیش و دود از کرکوک به سمت آسمون بلند میشه. مأموریت با موفقیت کامل انجام شده بود. این داستان رو شاید خیلی از شما شنیده باشین. طبق پروتکل‌های نظامی، خلبان باید از کوتاه‌ترین مسیر برگرده سمت مرز تا سوختش تموم نشه و شکار هواپیماهای رهگیر دشمن نشه. اما محمود، یعنی تیمسار محمود اسکندری، یه شخص دیگه بود. در حالی که داشتن برمیگشتن، اکبر زمانی چک کرد و دید هنوز 640 تا تیر 20 میلیمتری توی مسلسل هواپیما باقی مونده. محمود به اکبر گفت ببین اکبر، خلبانای شناسایی آرفور ما بدون هیچ سلاحی میرن بالا سر اینا، هی عکس میگیرن تا ما بتونیم هدفا رو پیدا کنیم و اونا رو بزنیم. اونا جونشون رو میذارن کف دستشون و میان برای ما این کار رو انجام میدن. حالا که ما اینجاییم و سلاح داریم، نباید دست خالی برگردیم که. بیا بگردیم، شاید یه چیزی پیدا کردیم که کار بچهای شناسایی رو راحت تر کنیم. نزدیک مرز ایران بود. محمود داشت با دقت زمین رو نگاه میکرد. یهو چشمش افتاد به بالای کوه سمت راست. به اکبر گفت اکبر، اون چیزی که من میبینم تو هم میبینی؟ اکبر زمانی نگاه کرد به اونجا و کشاش گرد شد. گفتش آره محمود، یه دیش بزرگه، یه ایستگاه راداره که توی نقشه‌های ما نبودش. بله، اونا اتفاقی رادار رواندوز رو پیدا کرده بودن. همون چشمی که سالها بود دنبالش میگشتن. اما یه مشکل بزرگ وجود داشت. سوخت هواپیما در وضعیت قرمز بود. اینجا من یه نکته رو به شما بگم. رادار رواندوز هر موقع که عملیات ایران در موردش انجام میداد، به وسیله رادارهای سیار هیچ جابجاش میکردن. به خاطر همین جابجایی توی همون ارتفاعات هم معمولاً بعد از اینکه شناسایی میشد دوباره دیگه اون رو پیداش نمیکردن و این اتفاقی بود که تیمسار محمود اسکندری و اکبر زمانی به این رادار برمیخورن. اما یه مشکل بزرگ وجود داشت. سوخت هواپیما توی وضعیت قرمز بود. عقربه بنزین داشت داد میزد که آقا برگردید. از یه طرفی اونا بمب هم نداشتن، فقط مسلسل 20 میلیمتری داشتن که برای زدن به ایستگاه راداری مجهز مثل یه شوخی بود. اکبر سعی کرد محمود رو قانع بکنه و گفتش که محمود جان، بنزین نداریم ها، فقط فشنگ داریم، بیا برگردیم. گزارش میدیم بعداً میان اینجا رو بمبارونش میکنن. اما محمود اسکندری انگار فقط اون قسمت فشنگ داریم رو شنید.
چشماش یه برقی زد که اکبر فهمید دیگه بحث کردن فایده‌ای نداره. محمود هواپیما رو انداخت رو حالت پستوز و با یه چرخش ناگهانی شیرجه زد سمت قله. تصور کنید یه غول آهنی با سرعت نزدیک به صوت داره مستقیم میره سمت یه ایستگاه راداری که دور تا دورش پر پدافنده. عراقی‌ها که غافلگیر شده بودن شروع کردن به تیراندازی، اما محمود مثل یه جراح فانتوم رو لابلای گلوله ها هدایت کرد. انگشتش رو گذاشت روی دکمه شلیک و صدای قررش 640 تیر فشنگ که در عرض چند ثانیه شلیک میشد فضای کابین رو پر کرد. گلوله های 20 میلیمتری مثل تبر دکلای رادار و تجهیزات حساس رو تیکه تیکه کردن. انفجارهای پی در پی سایت رادار رو گرفت. محمود جوری زد که انگار داشت انتقام تک تک خلبانایی که شهید شده بودن و جاوید شده بودن رو از اون رادار میگرفت. وقتی که از روی قله رد شدن پشت سرشون فقط دود بود و آتیش و آهنپاره. رادار رواندوز یعنی چشم صدام توی شمال کور شده بود. حالا نوبت سخت‌ترین قسمت کار بود، برگشتن به خونه اما با باک خالی. محمود یعنی تیمسار محمود اسکندری با مهارت فوق‌العاده‌اش مصرف سوخت رو مدیریت کرد و در حالی که موتورهای هواپیما تقریبا داشتن با بخار بنزین کار میکردن فانتوم رو روی باند نشون. وقتی فیلم‌های دوربین هواپیما رو توی ستاد دیدن هیچکس باورش نمیشد. فرمانده ها میگفتن محمود تو غیر ممکن رو ممکن کردی. و اما واقعا خالی از لطف نیست که بیایم یه بیوگرافی قشنگ رو از این دو قهرمان ملی و جاویدنام تیمسار محمود اسکندری برای شما بگیم. محمود اسکندری کسی که اسطوره‌ایه که تکرار نمیشه. محمود اسکندری متولد 1329 توی کرج بود. از اون دست خلبانایی که نابغه به دنیا اومده بود. اسم محمود با بزرگترین عملیات‌های تاریخ جنگ گره خورده. عملیات H3. اون یکی از لیدرهای اصلی عملیات حیرت انگیز H3 بود که در اون فانتومای ایرانی با چندین مرحله سوختگیری هوایی تا دورترین نقطه غرب عراق رفتن و پایگاه‌های دشمن رو نابود کردن. این نکته رو اینجا بهتون بگم، خیلی جالبه. این عملیات H3 میدونید که تکرار نشدنی ترین عملیات توی دنیاست. البته مشابهش البته ضعیفتر انجام شده، ولی عملیات H3 واقعا یک عملیات بی‌نظیر بود که هنوزم توی مراکز نظامی خلبانی توی دنیا داره در موردش تدریس میشه. انهدام پل خرمشهر در زمان آزادسازی خرمشهر، وقتی عراقی‌ها داشتن از روی پل اروندرود نیرو جابجا می‌کردن، تیمسار محمود اسکندری با یک پرواز متحورانه دقیقاً وسط پل رو زد و ارتفاعات دشمن رو قطع کرد. عملیات بغداد که بعد از جاوید شدن و شهادت عباس دوران، محمود اسکندری کسی بود که به قلب بغداد زد تا امنیت پوشالی پایتخت صدام رو به دنیا نشون بده و مانع از برگزاری اجلاس سران غیر متحدها بشه. محمود اسکندری متاسفانه در سال 1380 در یک سانحه رانندگی درگذشت. اون کسی بود که مهارت فنیش با جسارت بی حد و مرزش ترکیب شده بود. اون هیچ وقت دنبال درجه و مقام نبود و همیشه خودش رو سرباز ساده میدونست. اما امروز تمام خلبان‌های دنیا به تکنیک‌های پروازی اون و امثال تیمسار محمود اسکندری احترام میذارن. کسانی مثل تیمسار عتیقچی، کسانی مثل تیمسار اکبر زمانی. بذارید حالا در مورد تیمسار اکبر زمانی هم براتون صحبت بکنم. یک همراه وفادار برای یک عقاب. اکبر زمانی متولد همدان، یکی از باسوادترین و دقیق ترین خلبان‌های کابین عقب نیروی هوایی بود. در جنگنده فانتوم خلبان کابین عقب وظیفه سنگینی رو داره. از هدایت دقیق سیستم‌های راداری و تسلیحاتی گرفته تا مدیریت ناوبری و کمک به خلبان اول توی لحظات بحرانی. اکبر زمانی به خاطر آرامش عجیبی که در حین عملیات داشت معروف بود. تیمسار اکبر زمانی بعد از جنگ هم به خدماتش توی نیروی هوایی ادامه داد و به عنوان یکی از اساتید مجرب تجربه‌های خودش رو به نسل‌های بعدی خلبان‌های ایرانی منتقل کرد. ایشون نماد دقت و پایداری توی روزهای سخت نبرد بود.
و اما رفقا، قصه رواندوز قصه زدن رادار الکی نبود. قصه غیرت آدم‌هایی بود که وقتی می‌دیدن وطنشون در خطره دیگه بنزین و گلوله و جون خودشون براشون معنا نداشت. تیمسار محمود اسکندری و اکبر زمانی اون روز درس بزرگی رو به تاریخ دادن، اینکه هیچ دژی هر چقدر هم مجهز نمیتونه جلوی اراده انسانی رو بگیره که برای عشق به خاک وطنش میجنگه. یادشون همیشه در آسمون این مرز و بوم واقعا زنده میمونه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. من سعی کردم یک روایت کمتر شنیده شده رو برای شما بیان بکنم تا از دلاوری های شهپر آسمان ایران بیشتر برای شما گفته باشم. واقعا اگر از این ویدیو خوشتون اومد برای دیگران هم بفرستین و اون رو اشتراک گذاری بکنین تا دیگران هم در مورد این عقاب تیز پرواز ایران بدونن و اگر هم تونستین برای تیمسار زمانی همین ویدیو رو ارسال بکنین تا ما بتونیم در یک فرصت مناسب در خدمت ایشون هم باشیم. حتما نظرات خودتون رو برای من بنویسید، با لایکاتون ما رو حمایت بکنید تا این روایت بیشتر به گوش مردم ایران برسه. اینجا زاغ مدیاست و من هم مخلص شما جلال هستم.